مرسی. سلام. من خیلی خوشحالم که امروز در جمع شما هستم. خب من خیلی جا میرم صحبت میکنم، اما امروز الان که اینجام حس خیلی خوبی به این لحظه دارم. احساس به نظر من یکی از بزرگترین نعمت‌هاییه که خدا به ما آدم‌ها داده. حس لمس کردن، حس دیدن، حس شنیدن، داشتن همه اینا یک نعمته. خب طبیعت ما انسان‌ها با احساس شکل گرفته و زندگی بدون احساس برای ما غیر ممکنه. همونطوری که زندگی بدون ارتباط ما آدم‌ها با هم دیگه غیر ممکنه. خب شما میدونید انسان از دیرباز برای بیان احساس خودش و یا رفع نیازهای خودش دنبال راهی بوده تا راحت‌تر با دیگران ارتباط برقرار بکنه. اولش با زبان اشاره و بعدش با پیدایش خط و زبان این ارتباط آسوده‌تر شد. مثلا اگر کسی رو دوست داریم لازمه که باهاش ارتباط بگیریم تا راحت‌تر احساسمون رو باهاش به اشتراک بذاریم. این نیاز به ارتباط ما رو به سمت پاسخگوی اون میکشونه. باور داشتن این نیازمندی خودش زیباترین قسمت ارتباطات ما انسان هاست که حتی عدم توجه به اون میتونه روابط ما رو هم به هم بزنه. خب یکی از بزرگترین دستاوردهای بشر که به این گستردگی ارتباطات ما انسان ها کمک بسیار بزرگی کرد اختراعی بود به عنوان اینترنت. اینترنت روابط ما رو به هم نزدیکتر کرده. خیلی از شمایی که الان اینجا هستین از طریق اینترنت با هم ارتباط برقرار کردید و به این رویداد اومدید. شاید بدون اینترنت حتی خیلی از شما از وجود همچین رویدادی هم مطلع نمی‌شدید. حالا اینجا تو این رویداد میتونید با افراد دیگه‌ای که در این سالن حضور دارن شبکه‌ای از ارتباطات رو با افراد گوناگون تشکیل بدید. بنابراین اینترنت به عنوان یک ابزار شبکه‌سازی ارتباطات انسان‌ها هم نقش بازی می‌کنه. اما یک سوال پیش میاد، آیا فقط اینترنت برای ایجاد شبکه‌های ارتباطی بین ما انسان هاست؟ قطعا نه. این خودکار رو توی دست من ببینید. میخوام از شما بپرسم که چه حسی به این خودکار دارین؟ خب مسلماً میگید هیچی. اما اگه بگم این خودکار یک سنسور تشخیص ضربان قلب داره چه حسی به اون پیدا میکنید؟ اگه بگم این خودکار یک سنسور اثر انگشت داره و اثر انگشت شما رو به عنوان کاربر ضبط میکنه چطور؟ حالا اگه بگم این خودکار یک دوربین و میکروفون بسیار کوچیک داره که اطلاعات محیط رو توسط کانال‌های ارتباطی به سرور مرکزی ارسال میکنه، قطعاً دیگه با احتیاط رو دستتون میگیرید. دیدید چقدر حس به این خودکار بیجون دادم؟ حس لمس، حس دیدن، حس شنیدن، همه اینها رو این خودکار میتونه داشته باشه. اینترنت دیگه امروز بستر ارتباطی ما انسان‌ها فقط نیست. اشیا نیز برای رفع نیازهای ما و خودشون میتونن از اینترنت به عنوان یک ابزار ارتباطی استفاده کنند. فرض کنید این خودکار بتونه هر چیزی که من باهاش مینویسم رو به لپتاپ من ارسال کنه تا بعداً بتونن به عنوان آرشیو اونها رو مرور بکنم. چه دنیای جذابی ترسیم میشه. دنیای جذابی از شبکه ارتباطی اشیا با هم. خب من یه اخلاقی دارم، همیشه به اشیاء اطرافم خیلی عمیق نگاه میکنم. شاید بگن طرف دیوونه است، ولی قبول کنید خیلی از چیزهایی که امروزه استفاده میکنیم روزی یک رویا و یا حتی یه تخیل بوده. من امروز میخوام قوه تخیل شما رو فعالتر کنم. میخوام امروز تا میتونید رویا پردازی کنید، با اشیاء اطرافتون حرف بزنید، با اونها ارتباط برقرار بکنید. میدونم خیلی از شمایی که الان اینجا هستین روزی با اسباب بازی هاتون دوست بودید و ساعتها با اونها حرف میزدید. علل خصوص خانم ها با عروسک هاشون. همه ما با رویاهامون زندگی میکنیم. رویای انسان خلاقیت و انگیزه درونی اونو پرورش میده. امروز همه ما برای تحقق بخشیدن به یک رویا اینجا جمع شدیم تا راههای ساده تری برای رسیدن به موفقیت پیدا کنیم. البته من نمیخوام که راه رسیدن به موفقیت رو برای شما ترسیم کنم چون هنوز خودم تو این مسیرم، ولی میخوام به شما 2 بال بدم که پرواز کنید و دنیا رو با نگاه عمیق‌تری ببینید. واقعا چقدر جذاب میشه که ما آدم‌ها هم 2 بال داشته باشیم برای پرواز. می‌بینید که تخیل و انسان تا کجا میتونه پیش بره و چطور میتونه دنیای جذاب‌تری رو برای ما بسازه. خب من مدت زیادی از دوران تحصیلم رو دور از خانواده بودم. یکی از مشکلاتی که همیشه در دوران تحصیل داشتم نگهداری از مواد غذایی درون یخچال خونه بود. اکثر اوقات فراموش می‌کردم که مواد غذایی درون یخچال قابلیت فاسد شدن دارن.
البته خیلی وقتا هم پیش میومد که با یک شکم گرسنه و با کلی ذوق و شوق میرفتم سمت یخچال، در یخچال رو باز میکردم و با یه یخچال خالی از هر گونه مواد غذایی روبرو میشدم. خیلی زجرآور بود. خب آرزو میکردم یه راهکاری وجود داشت تا بتونه از فاسد شدن و یا کمبود مواد غذایی توی یخچال زودتر به من اطلاع بده تا فکری به حالش بکنم. شاید این چیزا اون موقع خیلی عجیب به نظر میرسید، ولی من فکر میکردم که شاید بشه به یخچال خونه حس داد تا بفهمه که چه چیزی کمه و یا چه چیزی در حال فاسد شدنه. من اون روز به اون یخچال نگاه عمیقی داشتم. گفتم شاید روزی بیاد که حال هم رو بهتر درک کنیم. میخوام شما رو وارد بحثی کنم که اطمینان حاصل کنید این چیزایی که دارم میگم تخیل نیست و به زودی باید شاهد اتفاقات عجیبتر از اینها باشیم. بحثم رو با یه سوال شروع میکنم. میخوام از شما بپرسم که چند نفر از شما در رابطه با اینترنت اشیا شنیدین؟ خوبه. چند نفرتون با اینترنت اشیا سر و کار دارید در حال حاضر؟ بد نیست، متشکرم. خب شاید الان تعداد کمی از شما با این تکنولوژی سر و کار داشته باشید، ولی میخوام به شما بگم طبق پیشبینی‌های سیسکو تا سال 2020 50 میلیارد شی به اینترنت متصل خواهد شد. بعید نیست به زودی شاهد این باشیم از صندلی که الان روی اون نشستید تا ساعتی که توی دستای شماست همگی به اینترنت متصل بشن و با هم در ارتباط باشن. چقدر خوب میشه یخچال خونه از این به بعد چیزایی که توی خونه لازم دارید رو به سرویس دهنده سوپرمارکت اطلاع بده و تا قبل از رسیدن شما به منزل مواد غذایی مورد نیازتون برسه. شاید الان این چیزا یکم عجیب باشه، ولی مطمئن باشید تا چند سال دیگه تحقق پیدا میکنه. اشیا با هم در ارتباط خواهند بود و دنیای جذابی رو برای ما خواهند ساخت. دنیایی که در اون اتصال هر چیزی در هر زمانی و هر مکانی ممکن خواهد بود. این شعار اینترنت اشیاست. شاید در این دنیای جدید دیگه مواد غذایی داخل یخچال خونه ما فاسد نشه. خب اینترنت اشیا در بسیاری از فعالیت‌ها موجب صرفه‌جویی میشه. فعالیت‌هایی که از این به بعد میتونن توسط هوش مصنوعی و سنسورها انجام بشن. مجدداً سیسکو پیش بینی کرده با اینترنت اشیا 19 تریلیون دلار صرفه‌جویی اقتصادی وجود خواهد داشت. در اینترنت اشیا ما به هر شیئی یک کد شناسایی میدیم که در واقع همون آی‌پیه که خصوصیات و آدرس هر شی رو مشخص کنیم. بعد لازمه که به اون یک سری احساس بدیم تا نیازهای ما و خودش رو برطرف بکنه که در واقع همون سنسورها هستن، مثل سنسور تشخیص ضربان قلب، سنسور تشخیص اثر انگشت، دوربین و خیلی چیزهای دیگه. و بعد لازمه که اونها رو به یک کانال ارتباطی مجهز کنیم مثل وای فای، 3G، 4G تا بتونه با دیگر اشیا ارتباط برقرار بکنه. در اینترنت اشیا ما خیلی از کارها رو در زمان کمتر و با آسودگی بیشتر میتونیم انجام بدیم. و به همین خاطر من فکر میکنم که این تکنولوژی مختص تنبلاست. البته من خودم هم یکی از این تنبلام که فکر نمیکنم همیشه این خصلت بد بوده باشه، چون تنبلی گاهی وقتا باعث میشه که آدم ایده‌های نابی به ذهنش برسه. که یکی از این ایده‌ای که به ذهنم رسیده بی ربط هم با اینترنت اشیا نیست. خب من وقتی که میدیدم باید ساعت‌ها برای نقاشی روی یک دیوار و یا یک سطحی وقت و انرژی بذارم، ایده به ذهنم رسید که گفتم که دستگاهی رو بسازم بتونه روی دیوار و یا هر سطح دیگه طرح‌های کامپیوتریم رو در واقع بتونه چاپ بکنه. با دوستان در مرکز تحقیقات دانشگاه دستگاهی رو اختراع کردیم که میتونست از طریق اینترنت طرح‌هایی رو که به اون دستگاه ارسال می‌کنیم روی سطوح مختلفی که در نظر می‌گرفتیم چاپ بکنه. خب با این اختراع تونستیم در مسابقات اختراعات آلمان مدال طلا و جایزه ویژه رو کسب بکنیم. خب میدونم که بین شما هم افراد دیگه‌ای مثل من هستن که از روی تنبلی ایده‌های نابی به ذهنشون رسیده. البته خب من از دوران کودکی همیشه یه خصوصیتی داشتم که باعث شد این خلاقیت و اختراعات و اینها رو دنبال بکنم و اون این بود که از دوران کودکی همیشه وقتی که یه اسباب بازی برام می‌گرفتن در عرض چند ساعت خرابش می‌کردم. پدر مادرم اینجا هستن، تشکر میکنم ازشون که من تحمل میکردم. مرسی. میخواستم بفهمم که چجوری و از چه چیزی ساخته شده. من اونجا از تخریب به عنوان یک کانال ارتباطی با اون اشیا استفاده میکردم. از اینکه میتونستم تلاش کنم تا بتونم اونها رو اونجوری که لازمه، اونجوری که نیاز دارم طراحی کنم و یا اونجوری که لازمه در واقع تغییرشون بدم، خیلی برام لذت بخش بود.
این که میتونستم با اونها ارتباط برقرار کنم خیلی برام لذت بخش بود. جالبه بعدها توی مرکز تحقیقات دانشگاه برای اولین بار ربات‌هایی رو دیدم که حتی با خودشون هم در ارتباط بودن. اونجا برای اولین بار با مفهوم ارتباط ماشین تو ماشین آشنا شدم که در واقع یک لیگی وجود داشت در مسابقات جهانی روبوکاپ به اسم اسمال سایز روبوتس که به این صورت بود توسط یک دوربین و یک لپتاپ در زمین مسابقه کنترل می‌شدن. لپتاپ به دوربین دستور میداد که ربات‌ها کجای زمین جانمایی کنن، کدوم ربات دنبال توپ بره، کدوم ربات پاس بده. خیلی جالب بود. یه شبکه ارتباطی از ربات‌ها تشکیل شده بود که یه تیم فوتبال منسجم تشکیل میدادن. هدف مسابقات جهانی روبوکاپ هم همینه. در سال 2050 قرار یک تیم از ربات‌ها در مقابل یک تیم از انسان‌ها بازی کنه. تیم انسان‌ها قهرمان جام جهانی فوتبال خواهد بود. و در اون مسابقه قراره که تیم ربات‌ها تیم انسان‌ها رو شکست بده. اینا تخیلی نیست دوستان. من فکر میکنم خیلی زودتر از سال 2050 این قضیه اتفاق بیفته. خب مفهوم ارتباطات و پیشرفت‌هایی که در زمینه ربات‌ها دیدم دنیای جدیدی رو برام باز کرد که نمیتونستم به راحتی ازش بگذرم. پروژه دیگه ای رو در مرکز تحقیقات دانشگاه کار کردیم که اونم در واقع به یه اختراعی تبدیل شد. هواپیمای بدون سرنشین خورشیدی که به سیستم اتوپایلوت در واقع مجهز بود، میتونست بدون سوختگیری مجدد و با انرژی خورشیدی پرواز بکنه و مأموریت‌های زیادی رو انجام بده. لپتاپ به اون هواپیمای بدون سرنشین دستور میده کدوم نقاط رو بره پاس کنه و اطلاعات رو جمع‌آوری کنه و به ایستگاه زمینی ارسال کنه بدون سوختگیری مجدد و با انرژی خورشیدی. با این اختراع هم در مسابقات اختراعات ژنو در سال 2014 مدال نقره و دیپلم افتخار کسب کردیم. خب مفهوم ارتباطات این ماشینا و پیشرفتایی که تو این حوزه دیده بودم یه مقدار این ارتباطات رو برام ملموس‌تر کرد و البته کمی هم ترسناک از اینکه چجوری در آینده انسان از ماشین در امان خواهد بود. خب البته باید بپذیریم که این پیشرفت‌ها زندگی ما رو هم آسان‌تر کرده. مثلا فرض کنید همین الان در محل کارتون هستید، تعمیرکار شوفاژ پشت درب منزل منتظر شماست و شما هم براتون مقدور نیست که برید منزل. با اپلیکیشن گوشی همراهتون درب منزل رو از راه دور برای ایشون باز می‌کنید، با دوربین‌ها و سنسورهای حرکتی که در منزل کار گذاشتید روی کار ایشون نظارت دارین و از طرفی هم محل کارتون رو ترک نکردید تا متضرر بشید. من فکر می‌کنم الان شرایط اونجوری هست که ما این اتفاقات رو ببینیم. امروز اگه ما میتونیم با اپلیکیشن گوشی موبایلمون و از راه دور قفل یک درب رو باز بکنیم، مطمئن باشید در سالهای آینده قفل‌های زیادی با این تکنولوژی باز خواهد شد. من خیلی خوشحالم امروز تلاش کردم تا بتونم دنیای جذابی از اشیا رو برای شما ترسیم کنم. چون اگر شما با این تکنولوژی آشنا بشید، نیازهای خودتون رو بهتر میشناسید و میتونید خیلی از این نیازها رو با اشیا برطرف بکنید. امروز من به عنوان یک دانشجو و محقق کارآفرین در حوزه تکنولوژی معتقدم اینترنت اشیا با شعار اتصال هر چیزی در هر زمان و هر مکان میتونه دنیای پیرامون ما رو متحول کنه و زندگی ما انسان‌ها رو بهبود ببخشه. خیلی ممنون از شما.